مسئولین و مسئولات عزیز، السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. ما درباره کلیات حقوق اداری بحث داشتیم. امروز می مشخصا سر سازمان اداره عمومی در افغانستان بحث می کنیم که عموما این با توجه به اهمیت موضوع نظام اداری افغانستان در 3 دوره زیر بحث گرفته میشه تا بفهمیم که آیا نظام افغانستان، نظام اداری افغانستان یک نظام متمرکز است یا غیر متمرکز و یا مختلط است. مانند دیگر جریان‌های حقوقی، موضوعات اداری هم ادوار مختلف را طی کرده که اندیش امی دوره نخست که با جور کردن قانون اساسی یا ترتیب قانون اساسی با وجود آمد از 1301 الی 1343 و بعد از او تغییری وارد شده در دوره دوم در 1343 تا 1382 و 1382 که دوره سوم و دوره کنونی است زیر بحث مطالعه قرار میدیم. در دوره نخست یعنی از 1301 تا 1343 چنان که در تاریخچه هم گفته شد، تاریخ نظام حقوق اداری افغانستان با مفهوم نوین و مدرن از امی سال 1301 به تصویب اولین قانون اساسی آغاز میشه. بر اساس احکام قانون اساسی یا نظامنامه تشکیلات اساسی و نظامنامه تقسیمات ملکیه، سازمان اداری عمومی کشور به 2 بخش اصلی تقسیم میشن، یعنی اداری مرکزی و اداری محلی. در رأس اداری مرکزی پادشاه قرار داره و حکومت متشکل از صدر اعظم و 7 وزیر و 1 ریاست به نام ریاست شورای دولت که قبلا ساختار وظایف در مبحث پیدایش حقوق اداری توضیح شد که ما گفتیم که یک ریاست شورای دولت بود که دولت را در مسائل مهم حقوقی و تقنینی و اقتصادی اجتماعی مشوره میداد. پس و اداره مستقل دیگر هم در اداره طبیعه بود که عمومی به حساب وزارت صحت عامه بروزی که مستقیما زیر نظر شاه فعالیت میکرد. در ساختار اولیه نظامنامه تشکیلات اساسی چنین بیان شده است که در اداره افغانستان وظایف اداره حکومت محفوظ است به هیئت وزرا و اداره مستقله. اداره مرکزی مرکب است از وزارت ها و اداره مستقله. وزارت بر وزارت خانه و واجزایل است که ما وزارت تجارت در وقت داشتیم، وزارت معارف، وزارت مالیه، وزارت عدلیه، وزارت حربیه که وزارت دفاع امروز است، وزارت خارجیه و وزارت داخلیه. اما در اداره محلی دوره دارای 5 واحد یعنی 5 درجات بود که 5 نوع واحد هایی داشتیم که ولایت در رأسش والی بود و باز حکومت اعلی داشتیم که در رأسش حکومت اعلی حاکم اعلی بود و حکومتی کلان داشتیم که در رأسش حاکم کلان بود و حکومتی که در رأس آن حاکم قرار داشت و دیگه علاقه داشتیم که در رأسش هم علاقه دار بود. این نامارش ما گاهی شنیدیم که حاکم صاحب علاقه دار سی و بچه علاقه دار یا نواسی علاقه دار یا نواسی حاکم و بچه حاکم. این میره به مو دوره که ساختار تشکیلاتی ما این چنینی بود. خب از نگاه تقسیمات ما ولایت کابل داشتیم، ولایت کندهار داشتیم، ولایت قطغن و بدخشان داشتیم
و که تخار به حساب تخار و بدخشان چیز بود. حکومت اعلا داشتیم، 4 حکومت اعلا که سمت مشرقی بود، یا حکومت اعلای مشرقی بود، حکومت اعلای میمنه بود، سمت جنوب حکومت اعلای جنوبی بود و حکومت اعلای فراه. و ولایت هرات داشتیم و ولایت ترکستان. ترکستان باز طرف چیز مناطق باغبان اینا را برداشت. سلسله مراتبی در تقسیمات ولایت و حکومت‌های اعلا یا ساختار اداری گفتیم که اداری محلی بود که باز با ولایت و حکومتی اعلا تقسیم شده. باز ولایات و حکومتی اعلا به حکومت‌های کلان تقسیم شده بود و باز حکومتی کلان به حکومتی ها و حکومتی ها به علاقه‌داری ها و علاقه‌داری ها هم به علاقه ها و علاقه ها به قریه‌جات، که فعلا ما ولایت داریم، ولسوالی داریم و قریه داریم. این چیز علاقه‌داری ها و اینا از بین رفته. ولایت در زیر نایب الحکومه کابل به صفت والی شناخته می شد که در رأس هر چیز یک والی بود. حکومتی های کلان در زیر امر حاکم کلان و حکومتی ها در زیر امر حاکم ها و علاقه در زیر امر علاقه‌دارها اداره می شد. هر قریه یک یا 2 قریه دار داشت. حکومتی ها به نام درجه اول و دوم و سوم و به 3 درجه و علاقه دارها به نام درجه اول و دوم و سوم، یعنی به 2 درجه تقسیم شده بود. علاقه داری درجه اول و درجه دوم بود و حکومتی ها 3 درجه داشت که اول و دوم 3 بود. از روی اختیارات و خدمات در مابین این حاکم ها و یا علاقه دارها درجات مختلف هیچ فرقی نداشت، تنها به اندازه وسعت و اهمیت حکومتی درجه حاکم ها علاقه داری درجه علاقه دارها از طرف دولت گذاشته می شد که نظر به نفوس یا وسعت جغرافیش این درجه 1 باشه. درجه 2 ما فعلا هم ولایت درجه 1 و 2 و 3 داریم که عموما مراکز که به حساب چیز مراکز زونه های ماست و اکثرا درجه اول است. در این دوره برای بار نخست اداره دولتی از حالت تمرکز مطلق که زمان امیر عبدالرحمن خان و بلکه پیش از اون آغاز شده و ادامه یافت خارج شد و حالت عدم تراکم پیدا کرد، یعنی صلاحیت ها وسیع به اداره محلی و مامورین دولت در ولایت داده شد. که این یک نوع حرکت بود طرف عدم تمرکز اداره. فرق بین عدم تراکم و عدم تمرکز اداره این است که در عدم تراکم قدرت در یک جای چیز نمی کنه، جمع نمیشه، تراکم نمی کنه، بلکه تقسیم میشه. هم صلاحیت داده میشه، هم مسئولیت. یعنی کل کارا را پادشاه دیگه نمیتونه که امر بکنه بس که یک دکاندار چی شوه، دکاندار اگر زیمش نخته شده یا یک کار شده دیگه کار شده کلگی رو تو بیاد بری پاچا بگیم بلی ای را ادام کنیم یا جریمه کنیم یا بندی کنیم، اونطور نمیشه، بلکه این صلاحیت ها و مسئولیت ها تقسیم شد قدمه به قدمه که با مثلا صلاحیت های از طرف پاچا با والی داده شد، باز والی صلاحیت هایش با حاکم های کلان و حاکم های کلان هم با صلاحیت هایش تقسیم میشه با حکومتی ها و بعد از علاقه‌داری ها و قریه‌دارها. این بر یک دیگه مسئول هم شناخته میشتند و چیز هم بود و صلاحیت هم داشتن در حوزه خود و با می شکل در وزارتخانه ها زمانی که ریاست ها یا نماینده شنده ولایت این وقت صلاحیت و مسئولیت تقسیم میشه این را میگن عدم تراکم اداری. ولی در عدم تمرکز اداری است که اگر انتخاب والی و ولسوالی باز مرکز شود اینجا دیگه باز عدم تمرکز اداری نیست بلکه اینجا تمرکز اداری است. اگر این شد که چیز انتخابات
والی یا شاروال یا دیگران از طریق انتخابات میان، باز ای را میگن عدم تمرکزی داری. مگر باز ای با سیستم فدرالی که باز شکل دیگه خود را داره فرق میکنه که باز سیستم فدرالی و عدم تمرکزی داری ای با هم فرق داره که باز اون سیستم های فدرالی ما شما خوانیم در بخش چیزی سیستم های ریاستی هم که اونا در اصل ممالک مستقل بودن که به خاطر بعضی موضوعاتی که یعنی تخت تازهایی که از طرف اروپایی ها سرشان میشد، اونها مجبور شدن که یک سیستم فدرالی را به مرکز یک حکومت قوی مرکزی داشته باشند. دیگر ایالت ها در بسیاری مسائل خود آزاد باشند، اما مسئله بانکی و مسئله که هویت سیاسی داشته باشند، مسائل اردو، اینا کلش میاد در مرکز، اما باقی میمونه در ایالات. این صلاحیت حکومت فدرال به چند چیز مشخص است، ولی از خود ایالات ها صلاحیت های فراختر دارن. پس اینجا فرق بین عدم تراکم و عدم تمرکزی داری و سیستم فدرالی موجود است. خب این شاید میتونه حکمی را که در ماده 63 نظامنامه اساسی دولت علیه افغانستان ذکر شده نام برد، در این ماده آمده است که اصول اداره ولایات بر 3 قاعده اساسی مبنی است. توسعه مدنیت یعنی فراخ شدن مدن هاست که مامورین ما تحت بیشتر شود، وزیر است، رئیس است، آمر است و مدیر است و مامور است. به این شکل دیگه تفریق وظایف که در بین لایه وظایف هر کدامش فرق باشه و تعیین مسئولیت، حدود مسئولیتشان، وظایفشان این تعیین میشه. بنابر قواعد مذکور هم وظایف مامورین ولایت مطابق نظامات موضوعه تعیین و تفریق کرده شده است و اختیارات مامورین نیز بر طبق نظامات مخصوصه محدود است. هر مامور در وظایف علل مراتب نزد مافوقش مسئول شناخته میشه. در دوره زمامداری نادرخان و همچنین در دوره زمامداری ظاهرشاه تا سال 1343 نظام اداری دوره امان الله خان با تفاوت‌های اندکی در ساختار و وظایف ادامه یافت و تغییر عمده در این رابطه ایجاد نشد، جز اینکه پارلمان افغانستان به طور رسمی در سال 1310 تأسیس شد و شورای دولت حذف شد و در واحدهای اداری تغییرات اندکی پیدا شد. دوره دوم از 1343 تا 1382 با تصویب قانون اساسی سال 1343 در ساختار اداری کشور نیز تغییرات پدید آمد که در قانون تشکیلات اساسی دولت برای اداره مرکزی 14 وزارت دفاع، خارجه، مالیه، عدلیه، معارف، تجارت، فواید عامه، مطبوعات که عالم وزارت اطلاعات فرهنگ است، مخابرات، صحیح، معادن و صنایع زراعت و پلان و یک ریاست مستقل قواعد نظر گرفته شد. و همچنان 5 ریاست دیگه که باید به یکی از وزارت ها مربوط میگردیدن ایجاد شد که هوایی ملکی، ریاست هوایی ملکی، ریاست ترانسپورت، ریاست انکشاف دیار، ریاست سروی آب و خاک. اما در زمینه قانون تشکیلات اساسی که در سال 1351 تصویب شد، 4 وزارت دیگر به نام وزارت تعلیمات عالی که حال تحصیلات عالی میگنش، تعلیمات عالی و علوم، وزارت کار و انکشاف اجتماعی که کار امور اجتماعی فعلی است، وزارت احتیاجات عامه و وزارت امور قبایل افزوده شد. اما در مورد اداره محلی ساختار حکومتی اعلی و حکومتی کلان حذف شد و در سطح همه کشور ولایت به عنوان واحد اداری محلی شناخته شد. تعداد ولایت در آن زمان 28 ولایت بود: کابل، لوگر، وردک، پروان، کاپیسا، لغمان، ننگرهار، کنر، غزنی، پکتیا، زابل، کندهار، ارزگان، هلمند، چخانسور، فراه، هرات، بادغیس، غور، فاریاب، جوزجان، تخار، بلخ، سمنگان، بغلان، کندوز، بدخشان و بامیان. بر اساس ماده 109 قانون اساسی 1343 در کنار واحد اداری ولایت
برای هر ولایت یک جرگه یعنی شورای ولایتی با منظور سهمگیری در تامین اهداف انکشافی ولایت و مشوره دادن به حکومت ولایت در جهت بهبود امور و انکشاف اوضاع عمومی و ولایت پیش بینی گردید. در ماده 110 قانون مذکور آمده که جرگه ها تا سطح قیه ها باید تعمیم شود، یعنی به عمومیت پیدا بکنه و اشتراک روزافزون آنها در اداره محلی تامین شد. اما حقیقتی است که در آن زمان جزئی که در قانون اساسی تشکیل شورای ولایتی پیش بینی گردیده بود در عمل نه این شورا تشکیل شد و نه هم صلاحیت های مشخص شد. ما فعلا شورای ولایتی داریم در این چیز. از این رو میشه بگوییم که سازمان اداری دوره یک نظام متمرکز با رویکرد عدم تراکم بود، یعنی در یک تمرکز اداری موجود بود، زیرا شوراها تشکیل نشد، شوراهایی که انتخابی باشه که باز اونها است که مردم با حکومت مشاوره به تو چیزی تشکیل نشد. با این اساس این شد نظام متمرکز. اما ای که صلاحیت ها و مسئولیت ها با مامورین پای رتبه به می شکل تفویض شد، پس میگیم که نظام عدم تراکمی اداری با وجود آمد، یعنی یک نظام متمرکز با رویکرد عدم تراکم اداری. خب بعد از قانون اساسی 1343 یعنی در دوره جمهوریت داود خان و دوره حکومت حزب خلق و پرچم و دوره حکومت مجاهدین و طالبان نیز نظام اداری به صورت نظام اداری متمرکز ادامه یافت. تشکر.